جی دوباره شروع شد. سلام، زیر وقت با ایلیا، پارت پارسا. امیدوارم که بادی که داره میاد صدا رو افتضاح نکرده باشه. حال ندارم وید پروف بذارم. آقا پارسا امروز اومده که ببینیم روزش چجوری میگذرونه، چجوری ادامه میده. ادامه‌ای که تو میدی واقعا. آره خلاصه این ویدیو میخوام فیکس 10 دقیقه باشه. حوصله پارسا رو ندارم. تا معمولا آن تایم بوده، قرار بوده 1 بیاد، الان 1:40 دقیقه است. بریم ببینیم چی میخواد بگه بهمون دیگه. ناموسا شما سیسو نگاه کنید، من قرار با این آدم زیغ وقت بگیرم. تو خودت زیغ وقتی آجی. مقصر توی این ویدیو طولانی شد. چرا؟ چون تو دیدی ویدیوی داستان شد 46 دقیقه. الان یه کاری کن اونجوری نشه. سوالت سریع بپرس. سوال که بابا فوش آخرین فوشی بود که من توی دیروزم با بیرنگ من رکورد کردم. بازم شاید یه هم چیزی. 2 تا فوش روش نبود. خب چه خبر؟ چطوری، خوبی؟ قربونه. چه خبر عزیزم؟ یه نیسان چند روز ندیدیم؟ دلت تنگ شده بود؟ آره از اون روزی که صحبت کردیم ندیدیم دیگه. خب همون بحث چیز دیگه، بحث ادامه دادن این داستان هست. درسته. خب میخوام ببینم که تو چی کار میکنی تو یه روز. تو قاعدتا نمیری آوریل بشین. یزید دیگه به هر حال. باش آقا، من همینجا میشینم، هیچی هم نمیگم سر اینکه اینجا رو به رنگ کات کنه. ما خیلی کمالگراییم تو بحث ویدیو گرفتن. آقا یه دقیقه صبر کن، الان داریم میریم آوریل. الان کجا بریم؟ نظری داری؟ نه آقا من نظر نمیدم، روز توه. من فکرم به آوریل بود. تو الان نظر تو اول راجع به موضوع در حد 2 دقیقه بگو. ببین 1 دقیقه. اوکی. 30 ثانیه. خدا لعنت کنه بهرنگ رحیمی رو. بچه موضوع ادامه دادن آقا پارسا میخواد نظرش. بله. ببین به نظر من جز به ادامه بده ترین ها هم در حال حاضر. خب به شدت در حال ادامه دادنم. اصلا فکر خود ندارم. اینم باید بوق بذاره. دیگه خودش میدونه اون چه بحث خود به خودش بلد میشه. آره. ادامه دادن به شدت امر مناسب، کامل، جامع، دارای پیشرفت و در قسمت بعدی. ببین در نظر من در مورد ادامه دادن اینه که با تمام سختی هایی که در حال حاضر من متحمل دارم میشم در زندگیم، بله، سعی بر ادامه دادن کم که نمیشه، زیادم داره میشه و خوشحالم از این بابت. ادامه دادن صرفاً به این منظور نیستش که تو حالت خوب باشه. خیلی جاها تو ممکنه در شرایط بد مجبور به ادامه بشی. بله. اگر شرایط الان بده، قطعا بعدا بدتر خواهد. نه، قطعا قرار بهتر بشه یه روز. این نظر من در مورد ادامه دادن. خیلی خوشحال شدم که نظر شما رو شنیدیم. الان خواهشام بگید که کجا داریم میریم؟ الان در حال حاضر داریم میریم سمت جهانشهر که یه کافه‌ای بشینیم. حالا کافه هم نشه، جهانشهر فضای سبز زیاد داره. فضای سبز جهانشهر. آره. پس اونجا میبینیمتون. با خودت بگو یکم آقا پارسا، کاروبارت چیه؟ زندگی چجوریه؟ چیکار می‌کنی؟ بنده یک فرد کاملا من حاجی باشگاه پوینت مثبت زندگی من، خیلی به اون یه چند سالی از اهمیت میدم. چرا اهمیت داره؟ اهمیت نه یعنی چه حسی بهت میده؟ مثلا میری اونجا چه فرقی داره؟ فکر نمی‌کنم. یکی دو ساعت فکر نمی‌کنم درباره هیچی. یه چیز خوبیه دیگه. سخته واقعا. من احساس کنم اینجور جواد آدم اتهام بیشتر فکر می‌کنه چون با خودش تنهاست. نه دیگه خب چیزه، چون بچه‌ها هستن میگیم میخندیم خیلی. آره. هم یه راضی از خودت دیگه، میگه یه 2 ساعت کار مفید کردم برای خودم. و بعدش چی؟ بعد اون 2 ساعت حس خاصی نداری؟ چرا؟ ببین یه افسردگی بعد از باشگاهه. خب اینو بچه‌هایی که باشگاه زیاد میرن میفهمن. یعنی آهنگ قبل از باشگاه با آهنگ بعد از باشگاه زمین تا آسمون فرق داره. چرا خب؟
نمیدونم بعد باشه که معمولا حالت بهتر شد. نمیدونم چیه حس خاصیه میدونی باید توش قرار بگیری. جدی میگم. میری سر کار کارت چیه؟ کار من یه شرکت جیبت چقدره؟ جیبم که خالیه. یه شرکت این بلنته در اونجا کار میکنم. خدا رو شکر. آب باریکه هست. آره اونجا کار میکنم. بازاریابی کارشناس فروشه دیگه. بعد راضی به صورت کلی؟ ببین میدونی یه درآمدی و اینا نه سرتو گرم میکنه. سرمو گرم میکنه. آره سرمو گرم میکنه و یه کارایی هم هست، یه جاهایی هست تو زندگی که تو یه سری کارا رو باید انجام بدی. آفرین واقعا موافقم. آره مثلا حالا درآمده بکنم همین که یه کاری انجام بدی خستت نکنه، مثلا دوستش جالب باشه برات، مثلا اوکی همین که خستگیش هم بد نیست، یعنی جالب باشه برات دیگه. یعنی آره مثلا اینجوری نگید مثلا هر روز نگید چه غلطی بود کردم. نه اینجوری نیست، چیز روایی. خب پس خدا رو شکر. آره اونجا میریم. بعد دانشگاه هم که مهندسی پزشکی میخونم در یک دانشگاهی مثل دانشگاه‌های دیگه آزاد. اگر برم عقب احتمالاً اونو تغییر بدم، شاید شغلمو تغییر ندم ولی اونو تغییر میدم. چرا تغییر میدی؟ تغییر میدم چون که حس میکنم اون چیزی که دوست داشتم نبود. رشته؟ آخه احساس کنم کلا دانشگاه اینجوریه. مثلا من خودت یادته چقدر عشق روانشناسی بودم، اما وقتی رفتم دانشگاه ناامید شدم چون اصلا احساس میکنم اصل داستان بیرون دانشگاه است. یعنی یه تئوری فقط صرفا به تو یاد میده، هیچ چیز عملی به تو یاد نمیده که تو بتونی استفاده کنی ازش. خلاصه که به فکر ترک تحصیلم. جدی داری میگی؟ نه حالا نه اینکه مثلا نخونم و فلان، ولی دیگه اونقدر جدی بهش نگاه نمیکنم. خیلی به نظرم پروسه وقتگیر و کسل کننده. مثلا من یک روز در هفته مثلا کلاسام اینجوریه که 8 صبح میرم مثلا تا 5 بعد از ظهر 6 بعد از ظهر. چون پیاجی واقعا چه جوری یه سری مثلا هر روز هفتهشون اینجوریه، طرف مثلا یه جوری واحد برداشته مثلا 3 ساله تموم کنه. میخوای زودتر برسی به اون مدرکی که بعدش چیشه وقتی چیزی یاد نگیری عملی، فقط تئوری به چه دردت میخوره. بریم بقیه‌اش تو کافه بگیریم یا بقیه‌اش بریم کافه رو پیدا کنیم و بگیریم. 58 دقیقه است داریم با پارسا دنبال جا پارک میگردیم، بعد یه کوچه رو هی ما رو میبره میچرخونه. ای خدا هنوز نرسیدیم. میرسیم آجی، یه جا پارک برات پیدا میکنم الان. باش. آخر جایی که پارسا برام پیدا کرده کوچه ورود ممنوع، اینوری پارک کرده سپر به سپر ماشین عقب. ناموسن چرا گرفتی آجی؟ این که دیگه اوکی. نه گواهینامه رو چرا گرفتی؟ هر کی هرچی بده میگیری؟ برو رفتنتو ببینم. برو. زندانی هم یا جلوتر از من. ممنون که از بچه‌های کافه گذاشتم ما یا اول فصل فیلم بگیریم، داشتیم همه چی رو بچه‌های کافه رو آره ویز به هیچی من نیست. آقا انتخاب بکن یک ساعت شیک بادون زنی بدم باش. تو هم میخوای چایی بخوریم؟ آره ولی نه یه کرمی دارم یه چک میکنم. همیشه همین ما چک میکنیم و چایی میخوریم. آیس ماچا لته، ماچا رو بگیر. آیس ماچا بری. ماچا رو بگیر که ماچا ویو میخوره. همه کاری که ویو میخوره رو داریم میکنیم. گربه که گربه الان هم باشه. گربه الان بپره بغلم ویوها رو خوردیم و آره تمام. آره از اومدیم یه قهوه‌ای بزنیم و بعدش هم بریم. الان تو داری چه که بادام زمینی میگیری، من احتمالاً چایی بگیرم. یه قهوه‌ای بزنیم یعنی چی؟ خب من آمریکانو میگیرم.
نه آیس آمریکانو. جدی؟ آیس آمریکانو همون شد. فقط سر این که لفظ چای شربت میت آلوورا یه دونه آیس آمریکانو خیلی من کنار آیس آمریکانو کیک میدیم براونی باشه سن سباستیان کرامبل سیفت میکنم باشه چیزی نه ماینی هم بدیم نیست آلوورا آیس آمریکانو. بله آره خلاصه حاجی من خودم ادامه دادن رو هستم. ببین من به این نتیجه رسیدم اساسا زندگی قرار نیست حال بده. یعنی چی؟ یعنی که حال نمیده زندگی، میدونی همینه که هست. نه حال که میده ولی قرار نیست به تو خوش حالگیری هم بگذره. داره. قرار نیست به تو خوش بگذره. بذار اینطوریه. باشم میشه آخه من کلا دارم به این فکر میکنم که جدی نگیریش. جدی که نباید بگیریش درسته. حرف اصلا قشنگ جدی نگیریش مثلا اوکی اصلا چی هم میشه به نظر من سختی زندگی با سختی زیاد. مثلا مراحل کشته برات که همینطوری یه سختی پوست سختی بیاد اون وسط مثلا یه کیلو بالی هم تراک بود. حالا این جمله رو منم شنیدم میگن زندگی فاصله بین دو تا بدبختی خیلی ناامید کننده نیست اتفاقا به نظرم. من خودم مثلا ویدیو اول خیلی حرفام ناامید کننده بود نظرم درسته که من برای ناامیدی این حرفا رو نزدم افکارم بود یعنی ممکنه موجب خود افراد بشین سر ویدیو اول نه بابا کلا 100 تا ویو خورده حالا وقت ناامید اسکنسلی رو نزنی آبه این اومد از آقای بهرنگ رحیمی بعد یه این تماس ویدیو رو بهشون گرفت. بگیر بگو که ما یه جا نشستیم هم صدای رود داره میاد هم صدای باد زیاد وینچ پرو زدیم نویز کنسلیشن هم بزنیم یا نه زنگ برو خجالت نکش بچه پارسا دوره باشگاهی الان بفهم کراسفیت داره؟ برو بپرس اونجا میپرسم برو بپرس بیا کلا بچه چیزی مربوط به ورزش و سلامتی و این داستان رو میبینه سریعا جذبش میشه. امیدوارم که تا اینجا طولانی نشده باشه. بچه اگه این ویدیو هم طولانی شد من یه ایده‌ای دارم، اونم اینه که پادکستش کنیم، واقعا بشینیم صحبت کنیم. کلا اصلا موفق تریم و پادکست هم احساس کنم رشد خیلی بهتری داره. من که به شخص خیلی حرف رو گفتم دارم تو پادکست، ولی اگه چیز شد، اگه کوتاه شد و ویواش خوب بود و اینا، به همین سبک ادامه بدیم دیگه. موافقین؟ تا اینجا که احساس کنم خوب شده. چه مثل اینکه در رو برای پارسا پارسا رو راه ندادن. حمله پارسا به مجموعه ورزشی. واقعا یوتیوب گرفت برای من یه گوشی بخرید. من خودم برای خودم باید یه گوشی بخرم. نه داداش من گوشیمو واقعا گذاشتم برای یوتیوب، چون یا چیز بود یا باتریش خالی شد یا حجمش پر شد یا نمیدونم اذیت کردید دیگه. یوتیوب گرفت برای بعد حالا ما گوشی آیفون 15 16 داریم ولی کلا داریم با 13 میگیریم. نمیدونم چرا، چون 15 16 همون صاحباشون آدمای خوبی نیست. درست نیست. آره حالا روی هم رفته بنده میدونی چی میگن بهونه برای ادامه ندادن زیاد دارم. بله ولی خب ادامه دادن بیشتر حال میده، تاش به نتیجه هم میرسه. من به این کاری که الان داری میکنی ادامه دادنه واقعا یا فرار کردن؟ یه مسئله مهمیه که تو ویدیوی داتام بهش اشاره نکردم ولی الان چرا به من رسید خب این سوال دیگه؟ چون حالا واقعیتش یه بخشش ادامه دادنه، یه بخشش فرار کردنه واقعا. من میتونم بهت بگم که شاید من باشگاه رو میرم که فرار کنم از مشکلاتم، از درگیری‌های ذهنی که دارم. چون این داتام تو ویدیوی خودش حرف قشنگی زد به من، گفتش که
وقتی مشکل تو خونه است یا مثلا مشکل خودتی چرا باش مواجه نمیشی؟ خب کج نیست که من باز رفتم یه صحبتی کردم، باز دوباره اینجوری شد که مثلا داری فرار میکنی فلان. مثلا گفتم به تو هم بگم که بهش فکر کنی، مثلا کاری که داری میکنی واقعا ادامه، چون من اون کاری که داشتم میکردم فرار کردم بود. خب این ادامه دادن رو باید توی راستای توی مسیر درستی به نظر من پیش ببریش. ببین مسئله اینه که من شاید تا مثلا سال پیش همین کاری هم که الان داشتم میکردم و نمیکردم. خب یعنی در همین حد، حالا چه فرار باشه چه ادامه دادن باشه، من همین کارم نمیکردم. ولی خب این که هر روز صبح پاشی مثلا بگی خب اوکی امروز مثلا فلانجا سر کار این داستان دیگه، سر کار من میدونم که فرار نیست. سر کار من بخش زیادیش مسئولیت پذیریه و شاید بخش زیادیش هم همون ادامه دادن است. چون الان که خب بازده خاصی برام نداره و بیشتر انرژی میگیره ازم، شاید در آینده مثلا یه جا کمکم کنه یا یه راه بهتری برام باز کنه کلا. پس اینو میتونم بگم ادامه دادنه. ولی باشگاه و شاید بگم پارتیش شاید فرار کردن از درگیری‌های ذهنیه و حقیقتا منم طی یک ماه اخیر خیلی فکر نکردم، بیشتر عمل کردم. یعنی حاضر بودم چه میدونم ملاتونین بخورم زودتر بخوابم که فکر نکنم شبو. بعد دیگه میگم هر کی به یه نحوی چند وقته داشته این کارو میکرده. من یه جور، حالا تو میگی مثلا چه ملاتونین بخورم بخوابم مثلا، چون میدونی مسائلی که تو روز اوکی، شب یا مثلا انگار قوی تر میشه. آره اون که 100% اصلا شبا فکر و خیال میشه. یه بچه کلاس شیشمی مثلا شبا زدی دلیلش اینه دیگه. شبا چون مثلا تو ارتباطت با دنیای بیرون قطع میشه، باید ارتباطت با دنیای درونت هم قطع تنها میمونی، چون خیلی واسطه ها رو نداری دیگه. مثلا کسی رو نداری باش صحبت کنی، مثلا خیلی دیگه کسی نمیبینی استوری بذاره شبا مثلا 2:00 شب تو اینستا، خیلی دیگه اون به قول خود اون فیک دوپامینه رو نداری دیگه، مجبوری با خودت مواجه شی که اصل سختی داستان اونجاست. نه من فعلا تو اون پارت که در حال فرارم، خدا رو شکر خوبم فرار دارم میکنم، فعلا فرار گیر نکنم. گیر که میندازه ولی فعلا وایسادم. خب نه هرچی دورتر شی بدتر گیرت میندازه. دیدی مثلا یکی دنبالت خفتت کنه و مثلا بیشتر فرار کنی، آره بگیرتت بدتر میزنتت. آره اینم اونجوریه. اگه صحبتی داری بگو که دیگه کم کم داریم جدا میشیم دیگه. آره حالا فعلا که وقت هست. ببین به نظر من حالا کلا دارم میگم برای افرادی که ببین این راهیه که من پیش گرفتم، فعلا هم دارم ازش جواب میگیرم، حالا اشتباه یا درستش حالا میگم. نه این که اشتباهه. اگه من میپرسیدم دارم میگم، ولی خب فعلا اینطوریه اوضاع دیگه. یه کاری رو میکنی که به اون فکر و خیاله نرسی، فکر و خیاله هم که یه وقت داره نزدیکت میشه سریعا ازش فرار میکنی. ولی شما این کارو نکنید، ببینید که فکر و خیالتون دلیلش چیه. من دلیلشو میدونم، جرأت حل کردن مشکل رو ندارم. خب دیگه اگه دلیلشو میدونی که پس خب دلیلو تقریبا میتونم بگم که خب میدونم مثلا این درگیری ذهنی راه حلش حتی چیه. ولی خیلی جاها تصمیم درست گرفتن هم سخته، حتی با اینکه میدونی تصمیم درست چیه ولی بازم سخته تصمیم درست رو گرفتن. آره خب قاعدتا خیلی انجام کار درست همیشه بها داره. آره ولی میارزه، واقعا میارزه. چه پارسا تو شلوغ‌ترین و پرسر و صداترین خیابون کرج میده باشه. حاجی اینجا رو باید بگی یه آهنگ انگیزشی بذاره، بعد سفرم اسلو کنه. خب اینجوری این چیزا بود. حاجی داری میری سفر بیشتر انگار. در زندگی دردهایی است که انسان رو میسازد. در انزوا روح آدمی رو میخورد و میگی؟ نه من اینو از خودم دارم. باشه برو. یه توصیه بابا برو حرف نزن، اینجا سر و صدا زیاده. الکی مثلا مردمی ها. نه حاجی با این مهمونی بود. چون پارسا هوم جیم میره، پول داره. برو
تو هم برم سر منزل مقصود. در آقا خدافظیاتو بکن، دکمتو بزن. خیلی ممنون. خیلی هم نزدیک نیا چون از کادر میری بیرون. هم عقب وایسا بگو. خیلی دوستتون دارم. لطفاً اگه از این ویدیو خوشتون اومد همین الان خودتون یه جا پرت کنید پایین. اول دکمه سابو بزنید بعد پرت کنید. آفرین. بگو لایک، کامنت، لایک کن، سابسکرایب، کامنت، شیر، کامنت. همه کار بکنید دیگه. آره. رفیقمونم ازمون 700 میخواد. 70 هم نمیدم. آره خلاصه بذار تبلیغم بکن. اف جی هوم. آره اینو دیگه تبلیغم تبلیغم کن. تبلیغش هم شد. تبلیغش هم شد. برو که منتظر مکرد. خدافظ. قربونه. مراقبت. بدرود. باز میکروفونو نداد. برو دیگه. تا کجا برم؟ بچه‌ها فعلا. دمتون گرم که دیدید ویدیو رو. دیگه پارسا خدافظی کردم من. خیلی هم کشش ندادیم که هی گفتین ویدیو طولانی میشه و طولانی و اینا، اونجوری نشه، به تاریکی هم نخوریم. مرسی خانم قشنگ مالید به جدول. بعد همین دیگه، دمتون گرم. امیدوارم که حال کرده باشید با این ویدیو. امیدوارم که طولانی نشده باشه و اینکه کمی پارسا رو شناخته باشین بیشتر. حداقل من که خودم بودم خیلی نمیشناختمش از این ویدیو، ولی امیدوارم شما این توانایی رو داشته باشین. لایک، ساب، کش، درآمد دلاری، شیر، کامنت، معرفی به بقیه یادتون نره. دمتون گرم. فعلا نمیتونم دست بزنم، همینجوری خدافظی میکنم.